امروز قرار بریم سراغ یه ابزار جالب که میتونه جای گوگل رو بگیره به نظر. البته اگر گوگل کاری نکنه، ولی خب قاعدتا گوگل یه کاری میکنه و نمیسته نگاه کنه. سلام، من محمدم و اینجا قرار با همدیگه کلی چیز جدید یاد بگیریم. احتمالاً اسم ابزار پرپلکسیتی رو شنیدین، ولی بیاین یه سر بزنیم بهش ببینیم دقیقاً چه کاری انجام میده که میگیم میتونه جای گوگل رو بگیره. در واقع perplexity.ai ابزاریه که ترکیبی از هوش مصنوعی و موتور جستجو شده و میشه گفت نسل آینده موتور جستجوها رو توی همین ابزار میتونیم ببینیم. پرپلکسیتی در اصل یه موتور جستجو قویه که یه هوش مصنوعی هم پشتش هست و نتایج رو بعد از تحلیل خودش به ما میرسونه. کاری که میتونه انجام بده تولید متن، پاسخ به سوالاتمونه و تحلیل یه سری داده هاست و البته گرفتن نتایج مختلف از سطح اینترنت و نشون دادن اون نتایج. بریم یه خورده تستش کنیم بلولیم تو ویدیو. وارد perplexity.ai که میشید، اولین صفحه‌ای که میبینید اینجوریه که یه محیط سرچ ساده است که میتونید سرچ کنید. در واقع مثل بقیه هوش مصنوعی‌ها یه جاییه که متنی رو تایپ میکنین یا سوالی که دارین رو میپرسین و نتیجه رو میده. اما این فرقش اینه که نتیجه رو از سطح اینترنت بهتون میده، یعنی یه جوری ترکیب موتور جستجو گوگل با هوش مصنوعی. حالا چه کارایی از دستش برمیاد؟ یه گزینه اینجا داریم فوکوس که میگه تمرکز من روی چه بخشی باشه، یعنی سوالی که شما میخواید بپرسید یا کاری که دارید باهاش توی این 6 تا قسمت تقسیم میشه که الان توی این ویدیو این 6 تا حالت رو با هم دیگه تست میکنیم ببینیم این 6 تا دقیقاً چه قابلیتایی رو بهمون میدن. گزینه اول آله که فقط صرفاً نتیجه ها رو بهتون نشون میده، یعنی یه سرچ میکنه بر اساس چیزی که شما میگید و نتیجه ها رو بهتون نشون میده. مثلا یکی از کارهایی که میتونی باش انجام بدیم اینه که ازش بپرسیم دقیقاً بهترین زبان برنامه‌نویسی که من میتونم شروع کنم چیه. من این سوال ازش میپرسم ببینیم نتیجه رو چی بهمون میده. خب همینطور که میبینیم فارسی هم خیلی خوب داره ساپورت میکنه و سایت‌های فارسی زبان رو هم داره ایندکس میکنه و اینجا هم خلاصه‌های منطقی از اون نتیجه‌هایی که برام آورده رو اینجا داره نشون میده و جمع‌بندی هم برام زده. دیگه نیاز نیست من برم دونه دونه سایت‌ها رو چک کنم. اینجا یه جمع‌بندی هم برام داشته و تا هر جمله هم رفرنسی که از اون سایت داشته رو بهمون نشون داده. عملاً کلی توی زمانمون صرفه‌جویی شد. به جای اینکه ما بریم تو دونه دونه این سایت‌ها همه متناشو بخونیم، خودش همه رو خلاصه کرد، اینجا رفرنساشو بهمون داده و چیزی که نوشته گفته پایتون خب اولین زبانیه که پیشنهاد میکنه و بعد جاوا اسکریپت و ادامه داستان. به نظر منطقی میاد. یا مثلا یه کار دیگه هم که توی این بخش میشه انجام داد اینه که توی بخش آل مثلا من بپرسم بهترین فیلم علمی تخیلی سال 2023 چیه. به جای اینکه خودم برم سرچ کنم یا تو سایت‌های مختلف بگردم محتوا رو پیدا کنم، میتونم مستقیم بیام از این بپرسم و این خودش نتیجه‌های سطح اینترنت رو بره جستجو کنه و در نهایت خلاصه‌شو بیاد بهم بگه. کلی توی وقت من صرفه‌جویی میشه. دقیقاً برای همین میگم که میتونه جای گوگل رو بگیره. به جای اینکه بریم کل سایت‌ها رو بررسی کنیم، به راحتی میتونیم بیایم اینجا نتیجه رو فقط ببینیم و خلاصه شده هم می‌بینیم اینا. خب ببین الان برام فیلمای علمی تخیلی 2023 رو برام من چند مورد اینجا نوشته، مگان و توضیحاتش و بقیه فیلم‌ها که به نظر منطقی هم میاد، دقیقاً درسته. یا مثلا تایمی که بیکارین یه چیزی رو سرچ می‌کنین که یه سری اطلاعات به دست بیارید، مثلا راجع به ماشین برقی جدید، دیگه نیاز نیست برین گوگل دونه دونه مقاله ها رو بخونین، میتونین اینجا سوالتون رو بپرسین جدیدترین تکنولوژی خودروهای برقی چیه. این میره سرچ میکنه و بر اساس اون محتوایی که توی اینترنت براش ایندکس میشه نتیجه رو بهمون نشون میده که جلوی هر کدوم هم رفرنسی که از اون سایت گرفته رو بهمون نشون میده. اگر خواستین میتونین حالا برین خود سایت رو هم بخونین، مثلا راجع به این اینترنت اشیا اگر راجبش نمیدونین سریع این گزینه رو میان اینجا انتخاب میکنین و میرین تو سایت خودش. حالا میتونین مقاله کاملی راجع به اون محتوا بخونین. خب از این حالت آل بگذریم، دیگه چی داره؟ مورد بعدی که خیلی میتونه مفید باشه آکادمیک هست. اگه میخواین مقاله‌ای بنویسین یا محتوایی میخواین بنویسین که یه سری رفرنس های منطقی میخواین داشته باشه، بهتره بیاین از این حالت آکادمیک استفاده کنین. یعنی چی؟ من این حالت رو انتخاب میکنم و مثلا میخوام یه مقاله بنویسم راجع به تاثیر هوش مصنوعی توی علم پزشکی. پرامپتی که اینجا براش مینویسم اینه که تاثیرات هوش مصنوعی در پزشکی و اینجا هم آکادمیک رو انتخاب کردم. حالا میریم ببینیم نتیجه رو چطوری بهمون نشون میده. توی این بخش آکادمیک تفاوتی که داره میره از سایت‌های معتبرتر این محتوا رو میاره و سعی میکنه به صورت آکادمیک متن رو بنویسه و بازم
طبق معمول رفرنس هایی که از هر سایت داره جلوی جمله هاش نوشته که خب میتونید این رفرنس ها رو توی مقالتون هم درج کنید. البته من احساس میکنم توی این حالت آکادمیک اگر انگلیسی سرچ کنین نتیجه های خیلی منطقی تری میگیرین نسبت به سایت های ایرانی، ولی خب اگه فارسی هم خاصی سرچ کنین ایرادی نداره، همینطور که میبینید براتون نتیجه رو میاره. یا حتی مثلا محتوایی میخواین بنویسین برای پیج اینستاتون یا شبکه‌های اجتماعی دیگه، مثلا راجع به تاثیر ورزش بر سلامت و روان میخواید یه محتوا بنویسید، توی این حالت آکادمیک وقتی اینو سرچ کنید نتیجه های منطقی تری رو براتون میاره. خب طبق معمول اینجا برام متن رو خلاصه کرده و خیلی محتوای خوبی نوشته. من میتونم از این محتوا مثلا استفاده کنم برای شبکه‌های اجتماعیم. حتی رفرنساش هم اینجا برام نوشته که هر کدوم از تو چه صفحه‌ای برداشته شده و خب در نهایت میتونید از همه اینا استفاده کنید برای تولید محتوا. حتی مورد بعدی که این هوش مصنوعی داره اینه که میتونه متن براتون جنریت کنه. در واقع این رایتینگ رو از جی پی تی یا مثلا هوش مصنوعی های دیگه مثل جمینا اینا میتونید استفاده کنید و فکر می‌کنم اونا بهتر از این قطعا عمل میکنن. ولی خب در صورتی که یه سری سرچ های خاص داشتین که حتما نیاز بود توی اینترنت سرچ بشه یا مثلا نیاز بود که یه مقدار آپدیت تر باشه نسبت به هوش مصنوعی های دیگه، میتونین بیان از این استفاده کنین. مثلا میخواین یه متن راجع به مزایای یادگیری زبان بنویسین و خب نیاز دارین توی اینترنت هم سرچ بشه و از محتواهای جدید این متن رو براتون بنویسه. خب میتونین بیاین توی این حالت رایتینگ و حالا پرامپت بنویسید مزایای یادگیری زبان جدید چیست. خب اینجا برام یه متن نوشت راجع به مزایای یادگیری زبان جدید و 7 مورد رو اینجا برام نوشته. خب من همین محتوا رو میتونم اسلایدی مثلا تو اینستا بذارم، خودش میشه یه محتوا، یا حتی میتونم همین رو تبدیل کنم به مقاله. و خب اینجا رفرنسی ننوشته اینکه از کجا برش داشته، فقط صرفاً براتون این متن رو نوشته. ولی خب همینطور که میبینیم فارسیش هم واقعا خوبه، برای تولید متن هم به نظر منطقی میاد. و حتی در ادامه این چت میتونید مجدد مثلا بنویسید که 5 مورد دیگه به این لیست اضافه کن، ببینیم چه اتفاقی میفته. بله همینطور که میبینین تا 7 مورد نوشته بود و حالا 5 مورد دیگه هم به لیست اضافه کرد. در نهایت ما 12 مورد مزایای یادگیری زبان جدید رو داریم. خیلی راحت من اومدم محتوا رو از این بخش پرپلکسیتی گرفتم و چون این یه جور موتور جستجو هم هست، خب نتایجی که براتون میاره آپدیت تر قاعدتا. بخش جذاب بعدی که داره بحث ریاضیاته. ما یه مورد اینجا داریم برای محاسبات ریاضیاتی. مثلا شما میتونید یه صورت سوال رو اینجا پیست کنید و بگین جوابش رو براتون بنویسه. حالا مثلا من یک صورت سوال تقریبا ساده ریاضی بهش میدم، ببینیم اینو چطوری حلش میکنه. نایس. خب هم حلش کرد، هم برامون قدم به قدم توضیح داد که چیکارش کردیم. حالا شما اگر انگلیسی هم اینجا بلد نبودین، در ادامه مثلا میتونین بگید فارسی بهم توضیح بده مراحلش رو. نایس، واقعا خیلی عالیه. برای بحث ریاضیات خیلی عالیه. البته من یه چیز خیلی ساده‌ای براش فرستادم، اما توضیحی که داده خیلی منطقی و درست میاد. شما حتی میتونید به عنوان یه معلم ریاضی هم ازش استفاده کنید. یه سری سوالا رو اگه نمیدونید حتی چطوری حل میشه، این میتونه بهتون توضیح بده قدم به قدم چطوری حلش کنید. بیاد یه خورده سخت‌ترش کنیم، یه فرمول دیگه هم بهش بدیم. ببینیم من اگه انتگرال بهش بدم معادلات انتگرالی رو چجوری حل میکنه، باید جالب باشه خروجی. واو، قدم به قدم داره بهمون توضیح میده چی کار کرده. و بذار مجدد بهش بگم بهم فارسی توضیح بده، ببینیم چی میگه. خیلی منطقی اومد شروع کرد به آموزش برای حل انتگرال فلان. میتونید هر یکی از جملات رو به طور جداگانه انتگرال گیری کنیم، مراحل به صورت زیره، و دونه دونه مراحل رو بهتون توضیح میده. و در نهایت اگه سوالی داشتین در ادامه همین چت دوباره میتونین بپرسین، مثلا بگین فلان قسمتشو متوجه نشدم و دوباره بهم توضیح بده. و این بخش ریاضیاتش برای بحث آموزش واقعا عالیه. ببین یه عکس هم اینجا بهمون پیشنهاد داده، حتی من این عکس رو الان دیدم. واقعا میتونه خیلی جذاب باشه این بخش برای بحث یادگیری ریاضیات. بخش دیگه‌ای که این سایت داره و خیلی مفید به نظر میاد بخش ویدیو. ما معمولا سرچ که توی گوگل داریم، خب یه بخش ویدیو داریم که میتونیم تو اون بخش نتیجه ها رو ببینیم، ولی خب اینجا میتونه نتایج بهتری رو بهمون بده. حالا تو فارسی یه مقدار این ضعیف عمل میکنه، چون من تستایی که قبلا زدم تو فارسی ضعیف بود، ولی اگر بتونین انگلیسی سرچ کنین یا ویدیوهای انگلیسی بخواین، این واقعا نتیجه خیلی بهتری میاره از گوگل. ولی خب بیاید فارسیشو بازم چک کنید. مثلا فرض کنید شما میخواین راجع به تاریخچه اینترنت بدونین و دنبال یه ویدیو این و میخواین فارسی هم باشه ترجیحاً، خب فارسی میان اینجا سرچ میکنین تاریخچه اینترنت رو پیدا کن. نتیجه‌ای که اینجا برام میاره، اول اینکه یه متن توضیح برام میاره و دوم اینکه ویدیوها رو این بغل بهم پیشنهاد میده که مثلا یه نمونه تاریخچه اینترنت در ایران که میتونید روش کلیک کنید و ویدیوشو ببینید، و ویدیوهای دیگه هم اینجا بهمون پیشنهاد داده. در ادامه میتونید همین چت رو ادامه بدید، بگید مثلا چند تا ویدیو دیگه بهم پیشنهاد بده و مجدد میره سرچ میکنه و ویدیوهای دیگه‌ای برام میاره تو همین حوزه. ببین مثلا تاریخچه اینترنت و استارلینک، اینجا مدت زماناش هم برامون زده و عنوانش هم توضیح داده. به
نظر برای سرچ ویدیو خیلی مفید میاد. یا مثلا فکر میکنم یه سری دستور پخت کیک های مثلا شکلاتی به فارسی زبان باشه تو یوتیوب. بذار من سرچ کنم دستور پخت کیک مثلا شکلاتی، ببینیم تو یوتیوب فارسی زبان همچین دستور پختی و کسی ویدیو گرفته یا نه. منطقاً آره خیلی ویدیو گرفتم و جالبش اینجاست که اینجا بهمون یه خلاصه هم از ویدیو عملاً بهمون میده. حالا این متن رو نمیدونم صرفاً از روی خود ویدیو برش داشته یا اینکه بر اساس سرچی که خودش تو گوگل داره این متن رو برامون میاره، ولی به نظر میاد که از روی ویدیو اینو برامون خروجی گرفته، چون ببین طرز تهیه رو که اینجا نوشته در انتها اون ویدیو هم رفرنسش رو اینجا گذاشته و شما میتونید مستقیما این ویدیو رو ببینید. همینجا توضیحش رو بهم میده خیلی خلاصه و منطقی و همین که ویدیوهای زیادی بهم پیشنهاد میده برای این جریان. پس واقعا میتونه جایگزین خوبی بشه برای گوگل. دیگه خیلی نیاز نیست وقتتون رو صرف بررسی نتایج گوگل بشین که در نهایت یکی دو تاش میخواد اون نتیجه منطقی شما باشه. اینجا سرچ کنین به نتایج منطقی تری میرسین. یه خورده تو وقتتون هم صرفه جویی میشه. مورد بعدی که داریم سوشال هست که قراره بره تو شبکه‌های اجتماعی یا میشه گفت فروم هایی که توی سطح اینترنت هست سرچ کنه و نتیجه رو برامون بیاره. من توی این بخش بعید میدونم توی فارسی خوب عمل کنه، چون فروم های فارسی خوبی نداریم که بخواد توی نتیجه ها بیاره، ولی بازم تست میکنیم ببینیم چه جوریه داستان. بذارید من دو تا تست انجام بدم اینجا که هم فارسیشو تست کنیم هم انگلیسیشو، ببینیم نتایج کدوم بهتره. من تو بخش سوشالش سرچ میکنم بررسی آخرین مدل آیفون، ببینیم نتیجه چی برام میاره توی فارسی. خب ببین یه چیزی که وجود داره میبینی فرومای ایرانی رو نیاورده، بازم فرومای خارجی آورده که البته توش فارسی صحبت کردن. ردیت خب سایت خیلی خوبیه برای این جریان و فکر میکنم اکثر نتیجه هایی که توی این بخش سوشال براتون میاره از توی ردیت و خب حالا اگه اون سوالی که اینجا ازش میپرسین توی ردیت به فارسی باشه خب براتون نتیجه رو میاره، اگه نباشه احتمالاً نتیجه منطقی براتون نمیاره و شروع میکنه به چرت و پرت گفتن. برای همین فکر میکنم بهتره که انگلیسی سرچ کنیم. حالا من یه بار تست انگلیسیش هم میگیرم ببینیم برای تست انگلیسی چه نتیجه‌ای بهمون نشون میده توی این بخش سوشال. خب اینم از توی ردیت آورد، ولی خب من چون چیز خیلی پابلیکی پرسیدم احتمال قوی هم فارسیش خوبه توی ردیت و هم انگلیسیش خوبه، ولی توی یه سری موارد خاص اگر بخواید سرچ کنین قطعا فارسی به نتیجه خوبی نمیرسین، پس یه ترنسلیت بزنین انگلیسیش کنین بعد اینجا نتیجه رو چک کنین. اینجا به نظرم یه چیزی که خیلی به درد میخوره اینه که دیوایسایی که میخواین بخرین قبلش بیاین اینجا یه سرچ کنین. مثلا یه کیبورد میخواین بخرین بگین بررسی مثلا فلان مدل کیبورد، یه ریویو میخواد آخرش بذارین مثلا فلان مدل کیبورد یه ریویو هم آخره. اینجا نتایجی که براتون توی ردیت میاره از کاربرای واقعیه که با این محصول سر و کله زدن، پس اگر مشکلی داشته باشن قطعا توی این بخش گفتن و شما با دیدن اینا یا میتونین اون محصول بخرین یا اینکه پشیمون میشین محصول رو نمیخرین. به نظرم برای این بخش توی خرید محصول خیلی خیلی کمکتون میکنه و میتونین استفاده دیگه‌ای هم ازش داشته باشین که البته خیلی میشه مثال زد دیگه، تایم ویدیو زیاد میشه، من زیاد راجبش صحبت نمیکنم راجب این بخش سوشال. در نهایت این چیزیه که واقعا آینده موتورهای جستجو رو میتونه کاملا تغییر بده. حالا اینکه گوگل میاد ورژن جدیدی از خودش رو بذاره هنوز مشخص نیست، ولی به نظرم آینده موتورهای جستجو این مدلی میشه دیگه، از اون حالت قدیمی خارج میشه که بخوای یه چیزی رو سرچ کنی و نتایج رو ببینی کلی بخوای تو اون نتایج بچرخی تا به اون نتیجه‌ای که تو میخوای برسی. اینجا خب میتونه AI بیاد این خلا رو پر کنه و سرعت کار ما رو ببره بالاتر. پس گوگل اگر این حرکت رو نزنه به مرور کنار گذاشته میشه و خب سیستم‌های خیلی بیشتری میان که به همراه هوش مصنوعی میتونن سریعتر شما رو به نتیجهتون برسونن و خب منطقیه که آدما هم هر چقدر سریعتر به نتیجه برسن جذب اون میشن و خب کم کم از گوگل دور میشن. ولی خب گوگل هم بعید میدونم این وسط کاری انجام نده، احتمالاً یه سری تغییرات انجام میده، البته یه سری تغییرات هم انجام داد ولی رید. اگر تغییرات جدید گوگل توی سرچش رو دیده باشین میدونین که یه خورده ریده و یه سری از کاربرا اتفاقات عجیب غریبی توی نتیجه ها براشون افتاده که حالا دیگه این ویدیو بحثش این نیست. در نهایت بهتون بگم که این هوش مصنوعی یه حالت پرو هم داره. اگه این حالت پرو رو فعال کنیم بهتون طولانی‌تر پاسخ میده و پاسخ‌های دقیق‌تری بهتون میده و میتونه خروجی بهتری بهتون بده در کل و شما در روز 5 بار میتونید از این حالت پرو استفاده کنید به صورت رایگان البته، و اگه خواستید میتونید پولیش رو تهیه کنید و بی نهایت از این حالت پرو استفاده کنید. البته این حالت پرو علاوه بر اینکه میتونه خروجی خیلی بهتر و طولانی‌تری بهتون بده، توی بخش تنظیمات هم شما میتونید مدل هوش مصنوعیتون رو اینجا انتخاب کنید که از چه مدل هوش مصنوعی استفاده
استفاده کنه برای نشون دادن نتیجه به شما که میتونه از کلود استفاده کنه، GPT-4 رو استفاده کنه و بقیه مدل هایی که داره توی خودش. و یه بخش دیگه هم توی تنظیمات که داره به نظر به درد میخوره، این بخش پروفایل. این بخش پروفایل رو که باز کنید مثل GPT-4 شما میتونید بهش یه سری چیزا رو توضیح بدید. هم میتونید راجع به خودتون صحبت کنید و هم میتونید راجع به اینکه خروجی که شما نیاز دارین چه شکلی باشه صحبت کنید. مثلا اینکه بگید همیشه فارسی صحبت کن، یا اینکه بگید همیشه محاوره‌ای و دوستانه صحبت کن، مثلا من اسمم محمده، من رو محمد خطاب کن و از این جور چیزا. میتونید این یه سری پرامپت ها رو بهش بدید که یه سری تعریف‌ها داشته باشه و بر اساس این تعریف‌ها خروجی رو به شما بده، چیزی که مشابه اون توی GPT-4o هست و میتونید با اون توضیحات خروجی مناسب خودتون رو از هوش مصنوعی بگیرید. در نهایت اگه چیزی جا گذاشتم توی ویدیو توی کامنت‌ها بگید بهم و اگه دوست داشتید این ویدیو رو هم ببینید میذارمش اینجا. لایک و ساب و این داستانام دیگه فراموشتون نشه. مرسی. خداحافظ.